سلام خدمت دوستان عزیز. امروز میخوام دستورپخت کالباس خونگی رو بهتون آموزش بدیم. همراه ما باشید. مواد لازمش رو میگم بنویسید. یه عدد سینه مرغ، یه عدد تخم مرغ، 3 عدد حبه سیر، قارچ و هویج ریز شده، فلفل سیاه، نمک نشاسته، جوش شیرین و جوز هندی و مقدار لازم روغن. سینه مرغ رو اول رنده میکنیم. اول سینه مرغ رو چرخ میکنیم. تمام مواد با هم دیگه مخلوط میکنیم و از چرخگوش رد میکنیم. بعد از سینه مرغ سیر رو میندازیم، بعد قارچا، بعد ادویه و تخم مرغ و روغن رو همه رو بهش اضافه میکنیم. تمام موادی که چرخ کردیم رو داخل یک سیلیکون میذاریم و به این شکل داخل فریزر تا 1 ساعت بهش استراحت میدیم. خب موادمون رو از فریزر بعد از 1 ساعت در آوردیم و داخل فول میذاریم، طوری بپوشونیمش که هیچ جای موادمون آب نره و اون به مدت 45 دقیقه داخل آب جوش قرار بدیم. بعد از اون حاضر میشه. بذار 1 مقدار سرد بشه، بعدش دیگه آماده خوردن است. نوش جانتون. خوشحال میشم ما رو سابسکرایب کنید. خیلی ممنون.